میلاد پیامبر سلام، روز تولدش، تجلیل کردنش چطور بوده از نظر اسلام و علما محدثین چی گفتن؟ قرآن چی میگه؟ حدیث پیامبر سلام چی میگه؟ گفتیم که تجلیل کردن میلاد النبی مشابهت با کفار یهود نصارا بوده. اونا روز میلاد مسیح عیسی علیه السلام تجلیل میکنن، کریسمس و این گپا و جشن ها دارن، روزای عید دارن، روزای خوشی دارن. در اسلام این وجود نداشته. خود پیامبر صلی الله کار نکرده بودن، صحابه خلفای کار نکردن، تابعین نکردن، حتی ائمه مجتهدین. امام ابو حنیفه رحمه الله تجلیل نکرده میلاد. کسی دلیل داره بیاره؟ کسی که میگه حنفی استم با تجلیل میکنه، این خود حنفیت نیست. چی را از کجا کردی؟ مذهبی استم، حنفی استم، بوده کجاست؟ او نکرده ما میکنیم. این خود خیلی تو خود از امامت کده بالا کردی دیگه. نگام گپ باشم میگه تو از امام کده میفهمی. مالکی استم، شافعی استم، حنبلی استم، تجلیل میکنه. در کجا؟ امام مالکی کار نکرده، امام شافعی نکرده، امام احمد بن حنبل. ثواب دارم؟ میگه ها ثواب از پیش از اونا خواهی ما تو آمدی در قرن 21 ثوابا رو جمع کرده رایستی. اونا تقوا نداشتن، اونا ثواب کار نداشتن، چرا اونا این ثواب نگرفتن؟ از پیش خود میان خوب فلسفه میگن. پس نیست. چرا نکردن؟ نبود دین. تو که ایجاد کردی بدعت شد. بدعت چیز نو در دین پیدا کردی که او را ثواب میگه و بسیار چیز خطرناک است. سلاسم میگه ایاکم، خبردار خود نگاه کنید، و محدثات الامور، چیزای نو در دین. چرا؟ فإن كل محدثة بدعه، هر چیزی که نو در دین ایجاد میکنی میگه دین است، ثواب است، بدعت است. بدعت چیز نو شد. و کل بدعت ضلال، هر بدعت چیز گمراهی است. و کل ضلالت فی النار، و هر گمراهی در آتش است. گناه کبیره است، بسیار گناه کلام است. مبتدی از این گناه خود توبه نمیکنه، خطرناک است. دیگه که از گناه کند، گناه گفته میگه گناه کنیم توبه میکنه، مبتدی نمیکنه. مبتدی گناه را حرام مرتکب میشه، این را ثواب میدانه. این چقدر خطرناک. حرام ثواب بدان، گناه را ثواب بگو. امیال من دعا که میرن بتا را عبادت میکنن، صبح وقت پایلوچ میدان نیده در امثال. یا چی گفته میدان؟ ثواب گفته. و اگر این را بگوی توبه بکو، خنده میکنه سرت. میگه دین از میگه توبه بکن، می دین اومد، ثواب اومد، مرا به خدا میرسانه. هیچ چیزو توبه نمیکنه از عمل خود. او را دین میگه. این را که دین گفتی خطرناک شد.